دوستو اینجا چرخ فلک است. بریم نزدیک شیم. تیکت امروز اویلیبل است. دوستان رسیدیم در داونتاون. اینجا آمدیم موتر پارکینگ کردیم دیگه. بسیار یک جای مقبول آمدیم. این دوستان اینجا چرخ فلک است. بریم نزدیک شیم که تیکت امروز اویلیبل است نیست. باید پیشکی بوک کنیم. امروز هم نفر اضافه است. روز رخصتی است. در زمستان مردم جاب نه اینجا. بریم داخل. اگر تیکت داشت کو میگیریم تیکتش. یک چکر میزنیم بالا. امتحان میکنیم. چرخ فلک مونترال. بسیار جای معقول است. در بهار که به اینجا خیلی مردم میان اینجا برای دیدنش. تیکت بگیریم. این دوستان اینم اینجا تیکت چی $30 هتل است. دیگه شاگردان $24 است. اینم تیکت است. دوستان مازی در پاکستان بالا شده دیگه. در کانادا اولین بار ما که در این اکسپریانس میکنیم. بریم بال میشیم که چطور است. Thank you. دوستان تیکت چه گرفتیم. تقریبا $37 ما گرفت. بریم بالا میشیم دیگه.
نه 2 سال دیگه بالا میشم. بسم الله گفته دیگه حرکت کرد بریم بالا سلسله. اولین بار اکسپریانس میکنیم بدر در کانادا. از این مال بوده بلندی جای است دیگه، بلندی در توپ است. مکمل 2 سال از اینجا یه رقم سیل کنه. 2 سال من درونشارد هم میگیرم بلدشم بس درونشارد هم سیل کنه. مکمل پشت سر داونتاون معلوم میشه. این طرف که هست پل شاپارتا و چه معلوم میشه. دوستا یک اکسپریانس متفاوت، خیلی خطرناک هم است. بلند دیگه حالا دم بلندی جای هستیم، جایتون خالی. دوستا اگر اینجا چکر مید اندوال ندارید تنها هستید، بیادر اندامه زنگ میزنید، بیادر مده خدمت هستم، امرای شما میم چکر میزنیم، بیادر مونترال ها ویدیو میگیریم، قسم میکنیم دیگه شما از زمستان کانادا لذت ببرید دیگه، منتظر بهار نشینید. یعنی دوستا پس دوباره پایین شد. چند دوره میده؟ این دوره آخر شد، یک دوره دیگه هم میده؟ نمی‌فهم. شاید یک دوره دیگه هم میده. نه پایین شد دوباره. چهار طرف داونتاون معلوم بشه، بدهید طرف بسیار یک جای معقول. لوکیشن ازی خیلی جای عالی است. این طرف دریا است، این طرف داونتاون است، این داونتاون، این طرف دیگه این دریاچه است که خیلی اینجا ویو رو معقول ساخته. این دوستای نازنین 3 دوره بلند میکنه. ما گفتم شاید 1-2 دوره چی شود دوره بده. 3 دوره است، این 3 دوره است که بلند کردن. یک موزیک هم مانده بسیار آرام که کسایی که اینجا تکیبین میشنه انجای کنن. دوستای نازنین اگر از ویدیو خوش اومد لایک سبسکرایب دوستان نره، چینل سبسکرایب کنید، لایک کنید ویدیو را دیگه. اگر نظریات داشتید در کامنت نشه کنید. دروازه باز شد بعد بهار. این رقم یک منظره داره دیگه. زمستان چم این رقم، اینی زمستان شده یا هم بهارش. خب دوستای نازنین که از هالیوود شدیم، بسیار یک اکسپریانس عالی بود. اومدیم بخیر بیرون. دوستا دیگه هر بار که میرم به تو برمیگردم، میگی اگه نمیتونی منو چرا مگه نمیبینی که از وقتی دیدمت دور باشم ازت، اما دلم نمیخواد
اگه نمیتونی نرو، چرا مگه نمیبینی که از وقتی دیدمه تغییر از سرم رفت. باید دور باشم ازت، اما دلم نمیخواد، اما دلم نمیخواد. تو بر میگردم، میگی اگه نمیتونی نرو، چرا مگه نمیبینی. دوستان نازنین یک درنشار هم گرفتیم از اینجا، بسیار معقول معلوم میشه. دیگه خدا کنه که از درنشار خوشتون بیاد. اگر از ویدیو خوش اومد لایک کنید، دیگه چینل سبسکرایب کنید. ما بریم طرف موتر، کم کم دو طرف هوا سرد است. زمستانی کانادا و بدر خیلی سرد است. این کلیسا است، یک از بیرون لقب یک نمایی. دوستان یک امروی موتر بید اینجا داخل $25 تیکیتش هست. اینتری موتر دیگه ما یه طرف تا کوچه حساب کردیم 10 روپه 15 روپه تیکیت هست. چیشی پارکینگ نرخش دیگه ما از اینجا بگیریم، گرفتیم هم پدرایی میکنیم. بعد از 25 روپه بچ کردیم، خود 10 روپه پی کردیم. اما خوب نقلوم سیز اینجا در بار مکمل اینجا پرد نفر هست. بیادر اینجا موتر اجازه نیست، در زمستان یک کس معلوم نمیشه دیگه. از طرف شاو که اینجا بی در بار خیلی نفر هست اینجا. کیچی هست نفهم بس داخل ازی بریم که داخل ازی چی هست. داخل ازی چقدر گرم هست بدر اینجا تبین دکان ها هست بدر شهر هست. این دکان های دوستان دکان جولری هست بدر دو طرف چیزای انتیک فروشی از چیزای کانادایی. کامل چیزای انتیک فروشی بدر اینجا. های چکا معقول از این سنگ های سفید جور گایره. بجا مونترال نمبر پلید مونترال در موتر بگیریم چی که نمیره. $6 یعنی است دیسکاور کانادا. چیزایی کسایی که در مونترال چکر میبرن از این میتونه گیفت یک چیزی بگیره و میموری. یعنی کانادا گلف است بعد کپ است. این دوستان داخل ازی مکمل مارکت بوده. ما اونجا چی هست ای از بیرون معقول معلوم میشه بسیار. دیگه داخل چی مکمل دکان است و دکان های انتیک فروشی. دوستان داخل ازی مکمل چی هست دکان دو طرفه. دیگه ما بیز بیرون چند پرز این تر شدیم که داخل چی هست مکمل دکان بوده. اینجا دو طرفه دکان های انتیک فروشی جولری. دیگه دو طرفه اینجا رستوران ها هست و بیدر چیز هست. دوستان آمدم اینجا یک چیز بخوریم که سرس یک ساندویچ گرفتیم، میدان کافی میگیریم. این از این ساندویچ ها گفتیم یک دان کافی از مرا جو کرده مکچینو گفتیم. این دوستا یک دان کافی یک دان ساندویچ آردر کردیم که بخوریم. جایتان خالی
ساندویچ هم چیکن داره، چیکن ترکاری انداخته دیگه، چیز داره، پنیر. خب دوستای نازنین، یه از ویدیو امروز خدا کنه که از ویدیو خوش آمده باشه. اگر از ویدیو خوش آمد لایک سابسکرایب داشتن نرو تا ویدیو بعدی. خدا یار مددگارتون. بای بای.